سرحال باشید و لباس عافیت بر تن داشته باشید. شاگردای عزیز، درس امروز ما شما زاویه معموس دایره هست که آخرین درس فصل اولتان است که از این پیش زاویه محیطی دایره را خوانده بودین. یعنی چی مانا؟ یعنی هر زاویه‌ای که در داخل یک دایره قرار داشته باشد به نام زاویه چی یاد میشد؟ محیطی دایره یاد میشد. یعنی هر زاویه‌ای که در داخل یک دایره قرار داشته باشد به نام چی یاد میشد؟ زاویه محیطی دایره یاد میشد. یعنی شما که دو محیط دایره با همدیگر وصل بسازد به نام زاویه محیطی یاد میشود. زاویه‌ای که دو محیط دایره یعنی یک محیط دو محیط. به طور مثال شما یک تا مثال ما براتون میگم، پس دوباره پاکش میکنم. در صورتی که شما بخوایم اینی رو میریم محیطی دایره، از این قسمت ما یک زاویه میسازیم. اینی میره ما شما چی میگیم؟ زاویه محیطی دایره. یعنی چی هستن؟ در زاویه‌ای که در داخل خود دایره قرار داره، پس به مو اساس است ما شما اون چی میگیم؟ زاویه محیطی دایره. اینی زاویه محیطی دایره هست که ما شما او را در محیط داخلی دایره قرار داره. خب شاگردای عزیز، امروز از زاویه معموس دایره. زاویه معموس دایره یعنی چی؟ معموس به معنی چسبیده. خب حالا ما شما آمدیم که معموس به معنی چسبیده هست. یعنی چی؟ میگه هرگاه زاویه‌ای که یک طرف آن یا یک ضلع آن با دایره معموس باشد، زاویه‌ای که یک ضلع آن با معموس چی باشد؟ معموس باشد به نام زاویه معموس دایره میشود. زاویه را که شما تمام و خوبتر و بهترتر میدانیم که زاویه چی است؟ این خودش یک زاویه است. درست است؟ یک زاویه است. خب آره اینمی زاویه را به طور مثال براتون میگم. اینمی زاویه را ما بگیریم در خود دایره انتقالش بدیم. درست است؟ یعنی به این شکل. اینو ما براتون شکلش را میکشم. همین زاویه را گرفتم، مستقیم آوردم اینجا قرار شدم. اینی را میگن به نام زاویه معموس دایره. هرگاه در زاویه یک ضلع آن معموس با دایره باشد، معموس با چی باشد؟ با دایره باشد، به نام زاویه معموس دایره یاد می شود. که ما شما معمولا اینی را به شما میگیم که زاویه معموس دایره به اساس از اینی کار میشه. خب به خاطر از اینکه ما شما بفهمیم زاویه معموس گفتم یعنی چسبیدگی با یک قسمت از دایره را داشته باشید. به اساس از این ما شما میگیم که این میره یک قسمتش در محیط دایره قرار داره و قسمت دیگه‌شون چی هست؟ با خود دایره معموس است. پس به مو خاطر به نام زاویه معموس دایره یاد می شود. خب شاگردای عزیز، در صورتی که ما شما اگر از این یک مثلث بسازیم، چی بسازیم؟ یک مثلث بسازیم. فکر کنیم یک تا شعاع گرفتیم، یک شعاع از به یک طرف و یک شعاع دیگه به طرف دیگه قرارش میدیم. پس این میگیم چی؟ یک مثلث معموس دایره است. مثلث محیطی را کشیدیم. پس اگر ما شما بخواهیم که این به دو قسمت تقسیم کنیم، به چند قسمت؟ به دو قسمت. پس زاویه معموس دایره یعنی هر زاویه‌ای که ما شما در اوجه قرار داره. پس هر زاویه‌ای که با ما شما قرار داره، پس ما میگیم که یک دو، یک زاویه دو زاویه. درست است؟ دو زاویه اینجا، اینجا زاویه سوم و زاویه چهارم ما شما در کدام قسمت است؟ در این قسمت است. این زاویه چهارم. چهار زاویه هست. پس زاویه اول با زاویه چندم؟ جمع. زاویه اول جمع زاویه دوم شود مساوی به چند میشه؟ 90 درجه باید شود. زاویه اول جمع زاویه دوم زاویه اول جمع زاویه سوم باید شود، مجموعش باید چقدر شود؟ 90 درجه شود.
خب زاویه دوم جمع زاویه چهارم باید اینا مساوی به چند شود؟ 90 درجه شود. درست شد عزیز؟ پس اگر ما شما بگیم که زاویه اول جمع زاویه سوم جمع زاویه دوم جمع زاویه چهارم، تمام از اینا را اگر ما شما جمع کنیم با هم دیگر چی میشه؟ 180 درجه میشه. 180 درجه. پس زاویه هایی که ما شما داریم مجموعش چقدر میشه؟ 180 درجه میشه. پس اینی رو ما شما میگیم که زاویه معماست. و زاویه معماست دایره معمولا در صورتی که ما شما را بگویم که یک قسمت از زاویه را ما درجه میگیم. مثلا مثال میگیم اینی زاویه چهارم ما چند درجه است؟ میگه 45 درجه است. 45 درجه باشه. پس دیگر زاویه های ما که مجموعی تمام زاویه های ما را باید دریافت کنیم. زاویه چهارم ما 45 درجه است. هر زاویه ما را ما باید توسط نقاله دریافت کنیم تا زاویه های داخلی ما شما چقدر شود؟ 180 درجه شود. پس با مو اساس است که ما شما میگیم هر زاویه را که ما شما مجموعاً زاویه اول زاویه دوم سوم و چهارم مجموعاً نشان چند درجه شود؟ 180 درجه شود. پس با اساس از این ما میگیم که هر زاویه را که ما قرار دادیم پس تمامش چند درجه است؟ 45 درجه است. 45 درجه جمع 45 درجه مساوی به چند شد؟ 90 درجه شد. بازم زاویه دوم ما را میگه چند درجه است خیلی؟ 45 درجه است. جمع زاویه چهارم ما میگه 45 درجه. که من براتون گفتم اگر زاویه چهارم ما 45 درجه باشه بازم مساوی به چند شد خیلی؟ 90 درجه شد. پس با اساس از اینکه اینا 90 درجه شد. خب 90 درجه شد. هر دو 90 درجه رو در صورتی که ما شما با هم دیگر جمع کنیم مجموع ما شما چند میشه؟ 180 درجه. درست شد عزیز؟ خب مثال از کتابتان است میگه اگر شکلی که ما اول تخته را پاک بگیریم عزیز میگه در شکل زی اندازه قوس ایتی یعنی چی؟ ما شما یک محیط دایره را با هم دیگر چی میکنیم؟ وصل میسازیم. یک محیط دایره را با هم دیگر وصل میسازیم. پس اندازه ایتی ما این وصل ساختیمش ای و تی ما ای و تی ما که از این ای و تی مساوی است به ای و تی ما که مساویش 2 الفای بر منفی 6 اگر ای باشه به دست آید قوس معماس ما در کدام قسمت خیلی قرار دارد؟ این قسمت که بالا چی یاد میکنیم؟ x یاد میکنیم. معماس a t و x دریافت کنیم. معماس a t و x هم شما چی کنیم؟ گفته دریافت کنیم. خب در صورتی که ما شما دریافت کنیم شما درست خوب متوجه باشید در صورتی که ما شما a t و x دریافت کنیم پس با کدام اساس دریافت میکنیم؟ پس ما شما میگیم که a t و x مساوی است به 1 بر 2 چی؟ AT 1 بر 2 AT در صورتی که AT ما مساوی به چند شده؟ 2 الفای منفی 3 شده. خب این میره ما میخوایم حل کنیم. باز هم نشته میکنیم خیلی AT و X ما مساوی است به 1 بر 2 بالت خودش. خب ما شما با AT قیمت داریم که قیمتش چند است؟ 2 الفا منفی 6 است. خب این در حالت چی میگذاریم باش؟ در حالت ضرب میگذاریم. یعنی چی نشته میکنیم؟ در حالت ضرب نوشتش میکنیم. نشته میکنیم 2 الفا منفی 6. پس باز هم میگیم مساوی است. خب حالا چطور میتونیم حل کنیم؟ در صورتی که ما شما در صنف 6 کتاب ما در صنف 6 ما شما خواندیم ضرب کسرها. یا فکر کنیم که اینمی خودش چی است؟ یک ضرب کسرها است. پس ما میخوایم میره حل کنیم. پس حلش به این اساس میشه. شما درست متوجه باشید 1 2 2 1 2 2 3 2 6. پس AT X ما مساوی است به الفا منفی 3. جواب نهاییش به این اساس است. درست شما عزیز؟ این بود مثال دوم کتابتان که ما براتون حلش کردم.
پس اینمی سوالتان حل میکنین. سوالات تمرین تان که صفحه 20 کتابتان است اونا رو حل میکنین. کنار صفحه 20 تمرین فصل اول خلاص تمرین رو میخونیم و تمریناتان سوالاتتان را حل میکنیم. از اینکه شاگردای عزیز باز هم یادآور میشیم مشکلاتی که داشتیم با استادای مربوطه این مکتبتان به تماس شوید و مشکلاتتان رو با اونا حل کنید. با آرزوی موفقیت‌های هرچی بیشترتان موفق کامگار باشید.